بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و صبح بخیر خدا قوت دارم خدمت همه فرماندهان عزیز و قدرتمند ارتش جمهوری اسلامی ایران. از همه تلاش هایی که در این چند روزه جنگ با رژیم صهیونیستی انجام دادید، خودتون فرماندهان پرصلابت و پرقدرت ارتش در اقصانقاط کشور و رزمندگان عزیز و جانبرکفمون، صمیمانه تقدیر و تشکر میکنم و آرزوی سلامتی برای همه شما دارم. به روح پرفتوح شهدای عزیزمون، علل خصوص شهدای این جنگ، درود میفرستیم. برای مجروحین عزیز آرزوی سلامتی داریم. خواهشم از شما این هست که نهایت تلاش رو برای رسیدگی به خانواده معظم شهیدان و مجروحین عزیزمون داشته باشید. کارهایی که در این چند روزه انجام دادید کارهای بسیار ارزشمندی بود، موجب شد که دشمن احساس موفقیت در مورد کارهای خودش رو نداشته باشه و امروز مجبور شد سراغ اون مسئول اصلی این جنایات بره و اون رو مستقیما وارد درگیری با جمهوری اسلامی ایران بکنه که این چیز جدیدی نیست. ما در طول تاریخ انقلاب اسلامی، قبل از انقلاب اسلامی، در طول تاریخ ایران بارها شاهد جنایت از سوی آمریکایی ها بودیم. سال 57 در طول دوره 8 سال دفاع مقدس، علل خصوص در آخرهای دوره دفاع مقدس، شاهد جنایت مستقیم اونها بودیم. هر بار دست به جنایتی زدن پاسخ قاطعانه گرفتند و این بار هم به همین ترتیب خواهد بود. ملت عزیز ایران میدانند ما به شعاری که دادیم، شعار ارتش فدای ملت، پایبند بودیم در همه دوره‌ها. کار بزرگ اونها در روز جمعه این مسئولیت ما رو دوچندان کرد و مضاعف کرد. ما سپاسگزار و قدردان این ملت بزرگ و بصیر هستیم. من خالصانه و صادقانه محضر شریف همه ملت ایران عرض می کنم که ما امروز به اون شعار پایبندترین، متحدترین، از استقلال این کشور، از تمامیت ارضی کشور، از نظام مقدس جمهوری اسلامی که خود بزرگترین حامی استقلال و تمامیت ارضی کشور هست، با تمام قوا دفاع خواهیم کرد. برای پیروزی خواهیم جنگید. ما شهادت رو فیض بزرگ می‌دانیم، اما الان برای پیروزی می‌جنگیم. درخواستم از تک تک فرماندهان و آحاد رزمندگان عزیز این هست که با خلاقیت، با ابتکار، با قدرت، با عقلانیت طرح‌های ابلاغی قرارگاه خاتم صلوات الله علیه و قرارگاه عملیاتی ذوالفقار ارتش جمهوری اسلامی ایران رو اجرا بکنید. مطمئن باشید که شما مورد افتخار ملت ایران، مورد افتخار فرماندهی معظم کل قوا هستید، خواهید بود. بدون تردید نصرت الهی مشمول همه ما خواهد بود. ان تنصروا الله ینصرکم و یثبت اقدامکم. برای همه شما آرزوی سلامتی دارم. انشاءالله که در اجرای مأموریت هایی که به دقت ابلاغ شده همگی همونجور که تا به امروز تلاش کردید موفق بودید، من بعد هم موفق خواهید بود.